سلام، من حسام هستم و امروز میخوایم یک پاور بانک خیلی با کیفیت رو با هم جعبه گشایی بکنیم. انکر برندی که همتون میشناسید، کیفیتش واقعا بالاست، قیمتش هم واقعا بالاست، ولی خب ارزش داره. اون قیمتی که برای این پاور بانک و محصولات برند انکر هزینه میکنید ارزش داره. اینو بر اساس تجربه دارم بهتون میگم. البته که خب میتونید با قیمت پایینتر هم خریداری بکنید پاور بانک رو، ولی اگر دنبال یه محصولی هستید که چند سال بتونه براتون بمونه و خوب کار بکنه، قطعاً انکر جزو انتخاباتون خواهد بود. اینو در ادامه بیشتر بررسی می‌کنیم و می‌پردازیم. این پاور بانک 10000 میلی آمپر ساعتی رو میتونید با قیمتی هولوش 550,000 تومان از سایت دیجیکالا خریداری بکنید. این کابل رو هم میتونید با قیمت 250,000 تومان خریداری بکنید که یک کابل USB به لایتنینگ و دوستانی که اپل دارن کابل مناسبی. کابلی که همراه این پاور بانک عرضه میشه کابل USB به میکرو USB که خب خیلی کاربرد نداره، یه مقدار آوت آف دیت. بنابراین اگر دستگاه شما USB تایپ C خب باید یه کابل USB تایپ C خریداری بکنید. من خودم یه کابل انکر دارم که USB تایپ C، واقعا چند سال دارم ازش استفاده میکنم، خیلی خوش کیفیته و میگم درسته یه مقدار قیمتاشون بالاست اما همون قدرم کیفیت خوبی رو دارن. یه سری تکنولوژی داره که انکر روی اونها زوم کرده، قبل از اونم بالا با فونت بزرگ نوشته که یکی از پرفروشترین در واقع شارژرهای USB در کشور آمریکاست که خب ادعایی که انکر داشت. البته تا حد زیادی هم درسته. من وبسایت های مختلف رو چک کردم، کامنت هایی که میخوندم قشنگ مثبت، یعنی اکثر اونایی که خریداری کردن این پاور بانک ها رو از برند انکر و مشخصا سری پاور کور راضی بودن از اون کیفیتی که این پاور بانک داره. یه سری تکنولوژی و این پشت جعبه بهش اشاره کرده که خیلی سریع میخوام بهتون بگم که چیه. پاور IQ در واقع اولین تکنولوژی که پشت جعبه نوشته شده و کارش اینه که تشخیص میده این پاور بانک به چه دیوایسی متصل شده و سعی میکنه بالاترین آمپر ممکن رو انتقال بده که خب دیوایس شما در ساعت این حالت ممکن شارژ بشه. تکنولوژی بعدی ولتاژ بوسته که خب باعث میشه فارغ از اینکه چه کابلی رو استفاده میکنید، در واقع این پاور بانک سعی میکنه به وسیله اون چیپستی که داره ماکسیموم ولتاژ ممکن رو به دیوایس شما منتقل بکنه. گرچه خود انکر توصیه کرده که از خود کابل های این برند استفاده بکنید، اما خب با وجود این تکنولوژی دیگه خیال شما از این موضوع هم راحته. سومین موضوع مولتی پروتکت، سومین تکنولوژی که توی این پاور بانک وجود داره که در واقع مجموعی از یه سری تکنولوژی کوچیک مثل مقاومت این پاور بانک در مقابل الکتریسیته ساکن یا اتصال کوتاه یا مدیریت ولتاژ ورودی و خروجی و این ماجراهاست. اگر بخوام خیلی خلاصه بهتون بگم باید به این نکته اشاره بکنم که در واقع انکر داره میگه که با ماکسیموم قدرت ممکن و در امنیت کامل میتونید اون دیوایستون رو شارژ بکنید بدون اینکه آسیبی متوجه اون دیوایس بشه. همونطور که میبینید این پاور بانک 2 تا پورت خروجی داره که کمک میکنه همزمان بتونید 2 تا دیوایس رو شارژ بکنید. نکته که وجود داره اینه که توان کلی خروجی این پاور بانک 3 آمپره، یعنی 2 تا پورت با هم 3 آمپره، ولی هر پورت به تنهایی میتونه 2.4 آمپر رو خروجی بده که خب این یعنی مفهومش اینه که اگر 2 تا دیوایس رو بخواید شارژ بکنید، یکی از اونها با بالاترین سرعت ممکن و دومی با سرعت پایینتر شارژ میشه. خود دیوایس هم ورودیش میکرو USB متاسفانه مقدار آوت آف دیته، ولی خب خوشبختانه چون به همراه کابل میکرو USB عرضه شده دیگه لازم نیست بگردین دنبال همچین کابلی که بتونید خود پاور بانک رو شارژ بکنید. هولوش 6-7 ساعت طول میکشه که پاور بانک از 0 تا 100% شارژ بشه و با توجه به اون ظرفیتی که داره هولوش 10,000 میلی آمپر ساعت، اکثر گوشی‌هایی که مردم الان دستشونه دیگه هولوش 4,000 میلی آمپر ساعت باتریاشون. بنابراین 2.5 بار امکان شارژ توسط این پاور بانک وجود داره. انکر کلا برندیه که اون دیوایس هایی که تولید میکنه خیلی خوش کیفیتن. اخیراً این داستان اپل و عرضه نشدن شارژر توشون هم باعث شد که خیلی دنبال شارژر بگیرن. یکی از پرفروش‌ترین شارژرها از برند انکر که خب خیلی هم حجم کوچیکی داره، میتونه آیفون ها رو با سرعت خیلی بالا شارژ بکنه. اینو بهتون گفتم که متوجه بشید که
همونطور که گفتم انکر بسیار دیوایس های با کیفیت تولید میکنه. این کیفی هم که همراه باش عرضه شده حالت توری داره، باعث میشه که انتقال حرارت از توش به راحتی صورت بگیره. خیلی هم حالت نرم و خوبی داره، اگر ضربه قرار است بهش وارد بشه این کیف تا حدی جلوش رو میگیره. پورتابل هم هست، اندازه یه کف دسته، به راحتی میتونید رو جابجا بکنید. نکات منفیش رو بهتون گفتم، یکی از بزرگترین هاش همین پورت میکرو یو اس بی که خب اگر تایپ سی بود خیلی بهتر بود. یکی از مهمترین نکات در خرید پاور بانک اینه که اون پاور بانک چند سال قراره که برای شما کار بکنه. گویا باتری هایی که داخل این پاور بانک استفاده شده از برند پاناسونیک و خیلی طول عمر بالایی دارن. من وبسایتشون رو چک کردم، 2 تا نکته بود که خیلی به نظرم جالب اومد، میخوام بهتون بگم. توی وبسایتش نوشته شده که از 20 تا 36 ماه اگر این پاور بانک استفاده نشه هیچ مشکلی برای باتری هاش به وجود نمیاد. خب این یه نکته دوم اینه که توصیه کرده که اگر میخواید که طول عمر پاور بانکتون افزایش پیدا بکنه هر 4 ماه یک بار اون رو دشارژ و مجددا شارژ بکنید، که خب اگر پاور بانک دیگه ای هم دارید این موضوع صادقه و خب توصیه میکنم اگر دوست دارید که طول عمر اون پاور بانک هم افزایش پیدا بکنه عملیات دشارژ و شارژ رو هر چند وقت یک بار انجام بدید که طول عمرش افزایش پیدا بکنه. خب درباره این پاور بانک باید بهتون بگم که 4 تا چراغ داره که هر کدومش نشون میده که 25% انرژی توی این پاور بانک وجود داره. هر 4 تاش وقتی روشنه یعنی 100% این پاور بانک فول رو میتونید استفاده بکنید. نکته که وجود داره اینه که وقتی این رو به دیوایس متصل میکنید برای شارژینگ شروع میکنه به چشمک زدن و این چشمک زدن در طول عملیات شارژ ادامه داره. قشنگ میتونید مانیتور بکنید که چقدر از ظرفیتش باقی مونده. متریال ساخت این پاور بانک بسیار خوبه، حالت مات داره. بقیه پاور بانک هایی که از برند انکر معمولا حالت شاینی و براق دارن ولی این اونجوری نیست. حداقل سری پاور کور تا اونجایی که من میدونم کلا با این متریال ساخته میشه. گوشه‌اش گرده و اگر ضربه بخوره آسیب جدی متوجهش نمیشه. وزنش حدود 240 گرمه. این نکته دیگه هم وجود داره اینه که ورودی این پورت برای شارژ خود پاور بانک 2 آمپره و درباره این کابل هم باید بهتون بگم که خیلی خوش ساخته، تا 5 برابر کابل های معمولی مقاومت از خودش نشون میده و به این راحتی ها خراب نمیشه که خیلی مهمه. کابل رو میخری یه هفته بعدش باید بندازی 100 لاشخال، کلی هم هزینه کردی. ولی با یه مقدار هزینه بیشتر حالا انکر جزو یکی از اون برندهایی که کابل‌هاش خوبه. برندهای دیگه‌ای هم هستن خودتون میتونید برید ببینید. به نظر من خرید عاقلانه تریه که یه مقدار بیشتر هزینه بکنید و کابل رو بگیرید که کیفیتش بالاست، در طول زمان آسیب نبینه. یه نکته دیگه هم که باید بهتون بگم اینه که فست چارج رو پشتیبانی نمیکنه. درسته که با بالاترین حد ممکن یعنی 2.14 آمپر عملیات شارژ رو انجام میده اما فست چارج نیست. خب در نهایت باید بهتون بگم که بسیار کیفیت ساخت بالایی داره. من اگر خودم باشم سعی میکنم یه پاور بانک رو خریداری بکنم که کیفیت ساختش خوب باشه و در طول زمان عمرش کاهش پیدا نکنه. پاور بانک رو میگیری 3 ماه بعد میبینی که اون 10,000 شده 9,000، یعنی اون پرفورمنسی که قبلا داشت، اون عملکردی که قبلا داشت الان نداره که هیچ، کلی هم افت کرد. ولی انکر جزء برندایی که قشنگ 3-4 سال جواب میده و باهاتون همراهی میکنه. میگم این کابل USB تایپ C که من از انکر دارم یا حتی محصولات دیگه‌ای که دارم خراب نشدن به این راحتی ها، حتی توی شرایط کاری من که خب شرایط سختیه، جای مختلف استفادهشون میکنم ولی خب آسیب ندیدن و همچنان دارن خوب کار میکنن، جواب میدن. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.